سلام دوستان، وقت همگی به خیر. امیدوارم روز خوبی رو پشت سر گذاشته باشید. خیلی از دوستان با یه مشکل بزرگی روبرو شدن. البته مشکل خیلی بزرگی نیست، ولی خب یه مشکلی هستش که باعث میشه شما کانفیگ ویتوریتون روی سیستم عاملتون و روی سیستمتون عمل نکنه. خب توی این آموزش میخوایم طریقه ست کردن پروکسی رو خدمتتون بگیم. قبلا یه آموزشی رو گذاشتیم که لینکش رو براتون میذارم که آموزش تنظیم و کانفیگ پروکسی فایر بوده. پروکسی فایر زمانی که فعال هستش و زمانی که کار میکنه میزان سند و رسیو داده داره و توی این لیست حال نرم افزارهایی که در حال استفاده از پروکسی هستند توی این لیست نمایش داده میشه. زمانی که شما پروکسی فایرتون به درستی نصب نباشه توی این بخش هیچ نرم افزاری رو نمیبینید، یعنی هیچ استفاده کننده از اینترنتی قرار نمیگیره، چون به عنوان در خروجی سیستم شما پروکسی فایر درست عمل نمیکنه. خب برای اینکه بخوایم تست کنیم این موضوع رو و بخوایم انجام بدیم، من چون سیستمم الان مشکلی نداره ولی خب محیط رو سعی میکنم یه جوری شبیه سازی شده خدمتتون بگم و سعی میکنم توی ادیت اون خطاها رو خدمتتون نشون بدم. خب زمانی که من میام سرور رو چک میکنم، در حال حاضر سیستم من با پیغام پروکسی is ready انگار مواجه میشه و میگه که پروکسی فعاله و در حال کاره. زمانی که شما تست پروکسی چک رو میگیرید، اینجا یه پیام قرمز رنگ میاد و پیغام فید میده و اعلام میکنه که پروکسیتون به درستی نصب و فعال نشده و هر کارم که میکنید کانفیگ رو درست رفتید، خود ویتوری رو به درستی ست کردید، همه چی درسته، ولی این اتفاق نمیافته. خب یکی از راهکارهای این موضوع، یعنی ما دو موضوع رو باید تست کنیم. یکی این که تست کنیم ببینیم وی پی انمون واقعا درست داره کار میکنه و ویتوری به درستی داره عمل میکنه، و دومین موضوع این که پروکسی هامون رو بیایم چک کنیم و ببینیم که درست عمل میکنه یا نه. برای مورد اول چک کردن ویتوری که آیا ارتباطش به درستی وصل شده یا نه، ما نیاز به یک مرورگر داریم. من پیشنهادم به همه شما عزیزان مرورگر فایرفاکس هستش، چون حالا من خودم راحت تر باهاش ارتباط میگیرم و نرم افزار گوگل کروم پروکسیاشو از روی کانفیگ و تنظیمات کنترل پنل سیستم عامل میگیره، ولی فایرفاکس این موضوع رو به ما میده که بتونیم خودمون کانفیگی رو که میخوایم و اون حالا پروکسی که میخوایم رو روش ست کنیم. من نرم افزار پروکسی فایر رو میبندم، اینجا اگزیت رو میزنم که کلا ارتباطم قطع بشه و ویتوری رو باز میکنم. خب در حالت عادی ویتوری من روی گزینه حالا گلوبال هستش و سیستم پروکسی من روی ست سیستم پروکسیه. خب تا اینجا درست، یعنی اولین قدم این که بیایم سیستم پروکسی رو روی ست سیستم پروکسی بذاریم و سرور رو، حالا هر سروری که داریم انتخاب کنیم، قسمت روتینگمون هم روی گلوبال قرارش بدیم. خب دومین قدم اینه که بیایم نرم افزار فایرفاکس رو باز کنیم. من یه نیو ویندوز بزنم، بذارید یه نیو ویندو بزنم. نرم افزار فایرفاکس رو باز کنید، روی این سه خط بالا که حالا مربوط به تنظیماتش هست کلیک کنید و روی ستینگ. پایین صفحه توی قسمت جنرال یک گزینه‌ای داریم به اسم نتورک ستینگ. میبینید اینجا روی ستینگ میزنم. خب اینجا گزینه یوز سیستم پروکسی ستینگ رو میزنم و اوکی میکنم. اگر ارتباط من، حالا اگر نو پروکسی بود، اتو دتکت بود یا هر کدوم از اینها بود، مهم نیست، میایم گزینه یوز سیستم پروکسی رو انتخاب میکنیم، اوکی رو میزنیم. الان ویتوری من به صورت پروکسی خودش رو به اشتراک گذاشته و فعاله و به مرورگرم هم اعلام کردم که تو باید از پروکسی استفاده کنی و پروکسی سیستم رو بگیری. خب میام سایت یوتیوب رو باز میکنم. یوتیوب به درستی الان برای من باز شد و این پروکسی سیستم من به
درستی داره الان عمل میکنه. بیایم این رو از این حالت به صورت کلیر سیستم در بیاریم و مجدد پروکسی رو چک کنیم. یوتیوب میبینید که داره لود میکنه و هنوز نتونسته ارتباط بگیره، یعنی الان سیستم من VPN نداره، مرورگر من الان VPN نداره، یا اگر هم داره خیلی سنگین و شدید داره، عملا با اون سرعت اول دیدید دیگه با کار نمیکنه. خب حالا اینجا رو متوقف میشیم، یعنی برامون اهمیتی نداره که وصل بشه یا نه. میایم توی ستینگ، توی همون قسمت نتورک ستینگ رو میزنیم. اینجا گزینه منوال رو انتخاب میکنیم. توی قسمت پروکسیمون که حالا میخوایم ارتباط رو برقرار کنیم، توی نرم افزار ویتوری رو اگر باز کنید، این پایین برای شما اومده شماره پورت رو قرار داده، گفته اگر میخوایی با ساکس بزنید 10808، اگر HTTP هستش با 10809. خب ما میگیم که میخوایم با ساکس بزنیم، ساکس 5 هم باشه، 10808 رو میزنم، آدرس لوکال رو میزنم، 0 رو بزنم 001. اوکی. میایم تو نرم افزار یوتیوب و میزنیم. میبینید که الان پروکسی ما کار کرد. ببینید آی پی این قسمت رو حتما 127.0.0.1 بذارید، پورت رو هم 10808. این نشون میده که الان نرم افزار ویتوری ما داره به درستی عمل میکنه و VPN ما درست. خب حالا بریم، من یه توقف کوچیک بزنم چون میخوام اکانت، نمیخوام چیزی رو حالا سانسور بکنم، اکانت تلگرامم رو میخوام تغییر بدم. یه توقف کوچیک میزنم، مجدد خدمتتون میرسم که ادامه توضیحات رو روی تلگرام هم انجام بدیم با هم. خب دوستان ببخشید چند لحظه من حالا مجبور شدم این کار رو انجام بدم. تلگرام رو باز میکنم. در حال حاضر میبینید که با اینکه حالا روی یوز سیستم پروکسی ستینگ هم هستم، ولی نمیتونم به پروکسی وصل بشم و نمیتونم از ویتوری استفاده کنم و عملا تلگرام من وصل نیست. خب توی این شرایط ما از VPN مطمئن شدیم، این رو به حالت ابتدا برگردوندیم و الان میخوایم بریم نرم افزار پروکسی فایر رو کانفیگ کنیم و این ارتباط رو برقرار کنیم. در زمانی که نرم افزارهای شما، نرم افزار پروکسی فایر یک پورت شما رو اشغال کرده باشه، شما امکان این رو که بخواید از اون پورت برای یک نرم افزار دیگه استفاده کنید برای شما عملا مقدور نیست و ممکن نیست. برای اینکه بخواید این مشکل رو رفع کنید، میرید توی قسمت کنترل پنل سیستمتون یا اصلا اینجا گزینه پروکسی رو سرچ کنیم. پروکسی چک که خب کاری باش نداریم چون چک رو داریم. یه پروکسی ستینگ داریم، من پروکسی ستینگ رو میزنم. توی این قسمت یه گزینه‌ای داریم به اسم اتوماتیک دتکت ستینگ، این رو اوکی میکنیم، میگیم اینو برای ما اتومات کن. خب یه ستاپ هم که کاری نداریم، این رو میزنیم، گزینه دوم منوال پروکسی ستاپ رو میزنیم. اینجا تیک یوز پروکسی سرور رو میزنم، این گزینه و این گزینه رو حذف میکنم، یعنی پورت و آی پی رو حذف میکنم و هر چیزی که این پایین وجود داره رو هم همینطور حذفش میکنم. یک بار ذخیره رو میزنم. الان نرم افزار پروکسی فایر من باید دچار مشکل و اختلال شده باشه. میرم نرم افزار پروکسی فایر رو باز میکنم. آپدیت نمیخوایم بکنیم، مثلا نه اینجا وصل شدم. من چرا وصل شدم؟ چون پروکسی سرورم اینجا قرار گرفته و اگر اینجا بیام الان چکش رو بزنم ارتباطم وصل شد. ببینید راهکارش پس چی بود؟ یه بار دیگه میگم، راهکار این بود که وارد قسمت پروکسی در سیستم عامل بشیم، قسمت یوز پروکسی سیستم رو سرور رو انتخاب کنیم و این مقادیری که اینجا نوشته شده رو حذف کنیم. بیایید یه کاری کنیم با هم. بیایم پروکسی سیستم من رو
خرابش کنیم. این موقع اینو همه رو خراب کن، اینم بنداز روی چیکارش کنیم، حذفش کنیم، بندازیم رو دایرکت. این حذف نمیشه چون طبیعتا روی دایرکت های من هست. آره اینجا هست. خب بیایم چیکارش کنیم؟ بیایم روی سیستم که روی لوکال هست اینو بلاک کنیم. نه ایرادی نداره. باید ارتباط هم قطع بشه. میبینید بعضی موقع هر کار میکنی ارتباط قطع نمیشه. اینجاست اون چیزی که میخوای عملا نمیشه. حالا مهم نیست، نشد اهمیتی نداره. برگردیم، میایم گزینه رولمون رو برمیداریم، اینو از حالت بلاک برمیدارم میذارم توی حالت نرمال. سرور رو انتخاب میکنم، 127.0.0.1 رو میزنم، 10.808 رو میزنم، پروتکلم رو روی ساکس 5 انتخاب میکنم، چک رو میزنم و ارتباطم وصل میشه. راهکارش رو خدمتتون گفتم، اهمیتی نداره که الان سیستم من وصل شد و مشکلی نداشت. برای اینکه مشکل شما حل بشه فقط کافیه که توی این لیست هیچ چیزی رو قرار ندید، همه رو حذف کنید، ذخیره کنید و اگر دیدید باز مشکل داشتید میتونید سیستم رو یک بار ریستارت کنید و اون کاری که با نرم افزار فایرفاکس انجام دادیم یک راهکاریه برای حالا اینکه بخوایم مشکل رو موقتا حلش و رفعش بکنیم. امیدوارم دوستان این آموزش به دردتون بخوره، چون واقعا خیلی سوال پرسیده بودن دوستان عزیز من و سعی کردم یه جور خیلی ساده توضیح بدم. فقط کافیه که پروکسی سیستم یک بار از اون نرم افزارهایی که بهشون داده شده، حالا وی پی ان هایی که قبلا داشتید یا هر چیزی که از پروکسی شما استفاده میکرده و کانفیگ کرده، یک بار از اون خارجش کنید و خیلی ساده این اتفاق میفته و این مشکل حل میشه. یه نکته جزئی هم بگم که تو آموزش قبلی هم گفته بودم، حتما این چک آپدیتتون رو همیشه انجام بدید. یعنی حالا نسخه خودش مهم نیست، نسخه خود ویتوری بخواد آپدیت بشه، ولی نسخه های ایکس ری حتما آپدیت بشه. یعنی مهمترینش به نظر من همین ایکس ری. شما داریم از پروتکل ایکس ری استفاده میکنیم در حالا وی پی که داریم و استفاده میکنیم در تکنولوژی ویتوری. امیدوارم این آموزش به دردتون خورده باشه. اگر سوالی داشتید توی کامنت ها بذارید، من حتما همه سوالات رو جواب میدم. لینک کانال تلگرام رو هم براتون میذارم. توی کانال البته اطلاعات خاصی نداریم، فقط جهت ارتباط با پشتیبانی و اینکه خب همکاران من زحمت میکشن جواب همه سوالات و مشکلات رو میدن و از امروز هر سوالی رو که عزیزان بپرسن، یعنی هر سوالی که بیش از 2 مرتبه پرسیده بشه رو توی یه ویدیو تهیه میکنیم، مثل همین ویدیو، هم تایمش کوتاه باشه و همین که مشکلتون و نیازتون رو رفع کنیم. یه خواهش هم از همه دوستان میکنم، اون همین که اگر دوست داشتید، اگر تونستید با ویدیوی من ارتباط بگیرید، اون به قول معروف سابسکرایب رو انجام بدید و توی کانال من عضو بشید تا بتونید حداقل از ویدیوهایی که میذارم با خبر بشید و اینکه بتونید در کنار هم یه خانواده بزرگی رو تشکیل بدید. امیدوارم روز خوبی رو پشت سر بذارید و امیدوارم این مشکلات و این مسائل و این اختلالاتی که تو اینترنت کشورمون هست که مجبور شدیم هممون از وی پی ان استفاده کنیم یه روزی به اتمام برسه. امیدوارم موفق باشید. شبتون بخیر و خدا به همراهتون.